فیلمه؟ آره. مستند. خب اینجا کجاه؟ ما اومدیم اینجا برزیل، منطقه از برزیل. شما میتونید راحت بیایید. اون دسته از عزیزانی که تو ایران زندگی مرزی نه مرزی. سلام. شما اطلاعات چیزی میخواین در مورد این باغ؟ بچه برو کنار تو کات نباش. اینجا باغ کشاورزی استان گیلان واقع در. چه استیلاشین اینجا اومدیم؟ اول هم معرفی کنم اینجا رو. آره. اینجا برزیله. اینجا باغ کشاورزی لاهیجان. خیلی بهش میگن هم برزیل. قشنگیه. دارن مردم تنه شدن. خوب ندید بعد تو رو بگیر اومدم یه دونه. فاطمه سارا. چه فیلم قشنگ اینطوری میشه. باور کنید تابلو عبور نکنید. تو عبور کردی پس من تو ندیده بودم. مهمان گرامی نیستی. من چون چیز نیستم، فارسی بلد نیستم، تازه از امریکا اومدم. وقتی همین فارسی no I can read this, you know. Yeah, I'm not from here. I am from Washington DC. Oh, and this monkey. Shut up. You are the monkey. And this. اینا یه خورده اینو بخور اینقدر خوشمزه. به خدا بخور. این قضیه منو به قدمی میخواد بخوره دیگه. این بلوبریه بقبقی. این میوه هایی که میبینید فقط توی کانزاس. داری فیلم میگیری؟ آره. چه دوچرخه باحال بود فیلم قشنگ شد. فیلم بگی ری. فیلم بگی بعدا این یه تیکر میشه کاتش کرد استفاده کرد. الان موتور میاد خرابش کنه.